اگه ازت بپرسم مسی بهتره یا رونالدو، احتمالاً حتی لازم نیست بهش فکر کنی. یا بلافاصله میگی مسی یا بدون مکس میگی رونالدو. اما سوال اصلی این نیست. سوال اصلی اینه که چرا انقدر مطمئنی؟ چرا بعضی آدم‌ها حاضرن ساعت‌ها بحث کنن، عصبانی بشن، وارد جنگ لفظی بشن فقط برای دفاع از یه فوتبالیست؟ چرا بحث مسی و رونالدو برای خیلی‌ها فقط یه بحث فوتبالی نیست، بلکه تبدیل میشه به یه مسئله احساسی؟ چرا وقتی کسی از بازیکن محبوبت انتقاد میکنه، بعضی وقتا حس میکنی انگار داره به تو حمله میکنه؟ اگه دقیق‌تر نگاه کنیم، شاید دعوای مسی و رونالدو اصلا درباره فوتبال نباشه. شاید این دعوا درباره هویت باشه، درباره شخصیت، درباره تصویر آرمانی که از خودمون داریم و درباره بخشی از وجودمون که دوست داریم باور کنیم هستیم. امروز قرار نیست درباره گل‌ها، آمار، جام‌ها یا رکوردهاشون حرف بزنیم. قرار نیست ثابت کنیم چه کسی بهترین بازیکن تاریخ فوتباله. امروز می‌خوایم درباره یه سوال عمیق‌تر حرف بزنیم. اینکه چرا تو از مسی یا رونالدو طرفداری می‌کنی و این انتخاب درباره ذهن تو چه چیزی رو آشکار می‌کنه. برای فهمیدن این موضوع اول باید یه حقیقت مهم رو بفهمیم. ما آدم‌ها معمولاً فقط افراد رو تحسین نمی‌کنیم. ما با اونها همانندسازی می‌کنیم. حالا این یعنی چی؟ یعنی وقتی از کسی خوشمون میاد، معمولاً فقط ظاهر یا عملکرد اون رو دوست نداریم، بلکه چیزی تو وجود اون رو دوست داریم که با بخش مهمی از روان ما ارتباط برقرار می‌کنه. بعضی وقتا چیزی رو تو اون میبینیم که خودمون نداریم اما آرزو داریم داشته باشیم. بعضی وقتا چیزی رو تحسین میکنیم که دوست داریم یه روزی تبدیل به اون بشیم. بعضی وقتا هم چیزی رو تو وجود اون پیدا میکنیم که از قبل تو درون خودمون وجود داشته اما به اون آگاه نشدیم. ما فقط قهرمان انتخاب نمیکنیم. ما تصویر آرمانی خودمون رو انتخاب میکنیم. به خاطر همینه که دو نفر میتونن فوتبال رو تماشا کنن اما یکی عاشق مسی میشه و یکی دیگه عاشق رونالدو، چون اونها فقط فوتبال رو تماشا نمیکنن. اونها در حال دیدن دو جهانبینی متفاوتن، دو فلسفه متفاوت زندگی، دو پاسخ متفاوت به یه سوال مشترک. قدرت واقعی چیه؟ موفقیت واقعی چطور ساخته میشه؟ و انسان ایدئال چه شکلیه؟ توی یه سمت رونالدو رو داریم، نماد اراده، نماد نظم، نماد جاه طلبی و نماد جنگیدن. تو سمت دیگه مسی رو داریم، نماد نبوغ، نماد خلاقیت، نماد شهود و نماد جریان طبیعی. یکی انگار با قدرت اراده جهان رو مقابل خودش خم کرده و یکی دیگه انگار با لمس توپ قوانین جهان رو بازنویسی میکنه و دقیقاً همینجاست که روانشناسی وارد ماجرا میشه. چون اغلب انتخاب ما بین این دو نفر صرفاً انتخاب بین دو بازیکن نیست، بلکه انتخاب بین دو آرکیتایپ یا کهن الگوه. دو الگوی بنیادین روانی، دو تصویری که انسان‌ها از هزاران سال قبل با اونها ارتباط داشتن. و شاید بدون اینکه خودت بدونی، تو با انتخاب بین مسی و رونالدو داری به یه سوال پنهان جواب میدی. من تو عمق وجودم چه چیزی رو بیشتر ارزشمند میدونم؟ تلاش یا نبوغ؟ انضباط یا خلاقیت؟ قدرت یا اصالت؟ برای جواب دادن به این سوال اول باید رونالدو رو بهتر بفهمیم، نه فقط به عنوان یه فوتبالیست بلکه به عنوان یه نماد روانی. رونالدو فقط یه فوتبالیست نیست، اون برای میلیون ها نفر نماد یه ایده است. ایده‌ای که میگه مهم نیست از کجا اومدی، مهم نیست چه محدودیت هایی داشتی، مهم نیست چقدر سختی کشیدی. اگه به اندازه کافی اراده داشته باشی میتونی خودت رو بسازی. رونالدو برای خیلی ها فقط یه بازیکن بزرگ نیست، اون تجسم این باوره که انسان میتونه خودش رو از نو خلق کنه. اگه زندگی رونالدو رو نگاه کنیم، چیزی که بیشتر از همه دیده میشه استعداد خام نیست، بلکه وسواس روی رشده، وسواس روی بهتر شدن، وسواس روی پیروزی. تو روایت رونالدو موفقیت یه هدیه نیست، موفقیت ساخته و کسب میشه، با تکرار، با درد، با انضباط و با تحمل فشار.
این دقیقاً همون چیزیه که هوادارای اون رو عمیقاً جذب میکنه. هوادارای رونالدو معمولاً فقط عاشق گل‌های اون نیستن. اونها عاشق فلسفه پشت شخصیت اون هستن. فلسفه‌ای که میگه تو قربانی شرایط نیستی. تو میتونی قوی‌تر بشی. میتونی بجنگی و میتونی از حد خودت فراتر بری. اگر از زاویه روانشناسی نگاه کنیم، کسایی که جذب رونالدو میشن معمولاً با این ویژگی‌ها ارتباط بیشتری دارن. میل شدید به پیشرفت، احترام به نظم، باور به تلاش مستمر، تمایل به رقابت، نیاز به کنترل و میل به تسلط رو زندگی. این افراد معمولاً دنیا رو جایی میبینن که باید تو اون قوی بود، باید ساخت، باید جنگید و باید برنده شد. تو ناخودآگاه این افراد یه ترس مهم هم وجود داره. ترس از ضعف، ترس از معمولی بودن، ترس از شکست. و رونالدو برای این بخش از روان تبدیل میشه به یه پاسخ، به یه راه حل، به یه الگو. انگار ذهن میگه اگه مثل اون باشم شکست نمیخورم. اگه مثل اون باشم ضعیف نیستم. اگه مثل اون باشم میتونم از هر مانعی عبور کنم. اینجا رونالدو از یه فوتبالیست فراتر میره. اون تبدیل میشه به یه کهن الگوی جنگجو. جنگجو کسیه که با جهان وارد نبرد میشه. با سختی ها روبرو میشه. زخم میخوره. اما عقب نشینی نمیکنه. برای جنگجو ارزش تو مبارزه است. ارزش تو پیروزیه. و ارزش تو فتح کردنه. رونالدو دقیقاً این انرژی رو نمایندگی میکنه. اون شخصیتی داره که میخواد دیده بشه، میخواد ثابت کنه، میخواد برنده شه و از همه مهمتر میخواد بهترین باشه. برای بعضی‌ها این ویژگی‌ها بیش از حد خودمحورانه به نظر میرسن. اما برای هواداراش اینها نشونه ضعف نیستن. اینها قدرتن، اعتماد به نفس هستن، شجاعت هستن. اونها کسی رو میبینن که از بزرگ بودن نمیترسه، از خواستن نمیترسه، از گفتن من بهترینم نمیترسه. و تو دنیایی که خیلی از آدم‌ها خودشون رو کوچیک میکنن، این ویژگی فوق‌العاده جذابه. هوادارهای رونالدو معمولا فقط از یه بازیکن دفاع نمیکنن. اونا از یه جهانبینی دفاع میکنن. جهانبینی که میگه انسان باید خودش رو بسازه، باید رشد کنه، باید قوی بشه و باید بجنگه. به خاطر همینه که وقتی کسی رونالدو رو صرفاً با واژه‌هایی مثل مغرور توصیف میکنن، هواداراش شدیداً واکنش نشون میدن. چون برای اونها حمله به رونالدو فقط حمله به یه بازیکن نیست. حمله به ارزش‌هایی که اونا بهش باور دارن. حمله به تلاش، حمله به انضباط، حمله به اراده. اما این فقط نصف داستانه. تو سمت دیگه شخصیتی قرار داره که تقریباً تو همه چیز نقطه مقابل رونالدوه. کسی که قدرت رو نه تو نمایش بلکه تو سکوت نشون میده. کسی که بیشتر از این که بجنگه جریان پیدا میکنه. کسی که بیشتر از این که قدرت رو فریاد بزنه اون رو زندگی میکنه. و اینجا میرسیم به مسی. یه کهن الگوی کاملا متفاوت. کهن الگوی نابغه خاموش. اگه رونالدو نماد جنگیدن با جهان باشه، مسی بیشتر شبیه کسیه که انگار قوانین جهان به نفع اون خم میشن. مسی از نظر روانی نماینده انرژی کاملا متفاوتیه. انرژی آرومتر، ساکتتر، اما عمیقاً تاثیرگذار. چیزی که مردم رو جذب مسی میکنه فقط گل‌ها، پاس گل‌ها یا دریبل‌هاش نیست، بلکه کیفیتیه که تو بازی اون وجود داره. یه نوع زیبایی، یه نوع جریان، یه نوع سادگی پیچیده. وقتی مسی بازی میکنه خیلی احساس میکنن یه چیزی فراتر از ورزش میبینن. انگار فوتبال یهو تبدیل میشه به هنر. و این دقیقاً همون چیزیه که هواداراشو به شکل عمیقی جذب میکنه. هوادارای مسی معمولاً فقط عاشق نتیجه نیستن. اونها عاشق کیفیتن. عاشق زیبایی، عاشق نبوغ و عاشق اصالت. تو ناخودآگاه این افراد قدرت همیشه با فریاد زدن تعریف نمیشه. قدرت میتونه آروم باشه، میتونه بی صدا باشه و میتونه بدون نمایش همه چیز رو تغییر بده. و مسی دقیقاً این تصویر رو نمایندگی میکنه. اون زیاد حرف نمیزنه، کمتر خودنمایی میکنه و کمتر وارد بازی‌های رسانه‌ای میشه. اما تو لحظه‌ای که توپ رو لمس میکنه همه چیز تغییر پیدا میکنه. همین تضاد برای خیلی از هوادارای اون جذابه. قدرت بدون نمایش.
عظمت بدون سر و صدا، تأثیر بدون نیاز به اثبات مداوم. اگر از زاویه روانشناسی نگاه کنیم، کسایی که جذب مسی میشن معمولاً با این ویژگی‌ها ارتباط بیشتری دارن. ارزش دادن به اصالت، احترام به فروتنی، اهمیت دادن به خلاقیت، تحسین استعداد طبیعی و علاقه به زیبایی و ظرافت. این افراد معمولاً با این ایده ارتباط برقرار میکنن که ارزش واقعی نیاز به نمایش مداوم نداره. اگه چیزی واقعاً بزرگ باشه خودش دیده میشه، بدون اینکه فریاد بزنه، بدون اینکه خودش رو اثبات کنه و بدون اینکه از دیگران تایید بخواد. تو سطح عمیق‌تر مسی برای خیلی‌ها تبدیل میشه به یک کهن الگوی نابغه خاموش. نابغه خاموش کسیه که قدرتش درون اونه. کسیه که لازم نیست مدام درباره قدرتش صحبت کنه. کسیه که فقط حضور داره و همین کافیه. تو خیلی از داستان‌های اسطوره‌ای نابغه خاموش کسیه که با یه ظاهر معمولی وارد صحنه میشه، اما توانایی خارق‌العاده‌ای داره. اون دنبال جلب توجه نیست، اما نمیشه نادیدش گرفت. این دقیقاً همون تصویریه که خیلی از مردم از مسی دارن. برای هوادارهای مسی اون فقط بهترین بازیکن نیست، اون نماد یه فلسفه است. فلسفه‌ای که میگه قدرت واقعی نیازی به نمایش نداره. اصالت از نمایش مهمتره. و نبوغ چیزی نیست که بشه صرفاً با تلاش خلقش کرد. میشه رشدش داد، میشه پیشرفت کرد. اما بعضی چیزا واقعاً منحصر به فردن. اینجا یکی از مهمترین تفاوت‌های روانی بین هوادارهای مسی و رونالدو شکل میگیره. هوادارهای رونالدو معمولاً بیشتر با این جمله ارتباط دارن: هر چیزی با تلاش ممکنه. اما هوادارهای مسی اغلب بیشتر با این جمله همدلی میکنن. بعضی چیزها فراتر از تلاشن. یه چیزایی تو سطح استعداد باقی میمونن. و دقیقاً همین تضاده که بحث رو عمیق‌تر میکنه. چون اینجا دیگه بحث بر سر فوتبال نیست. بحث بر سر نگاه متفاوت به زندگیه. دو پاسخ متفاوت به یه سوال اساسی: انسان بزرگ چطور ساخته میشه؟ با تلاش و ساختن خود یا با شکوفا کردن چیزی که از قبل تو درون تو بوده؟ هواداره مسی آگاهانه یا ناآگاهانه معمولاً از ایده دوم بیشتر دفاع میکنن. به خاطر همین وقتی کسی مسی رو صرفاً محصول استعداد ژنتیکی میدونه و ارزش تلاش اون رو نادیده میگیره، یا برعکس وقتی کسی تمام موفقیت اون رو صرفاً به شانس و استعداد کاهش میده، واکنش احساسی شدیدی شکل میگیره. چون اینجا دفاع فقط دفاع از یه بازیکن نیست، دفاع از یه سیستم ارزشیه. دفاع از زیبایی، دفاع از اصالت و دفاع از نبوغ. اما حالا به مهمترین بخش ماجرا میرسیم. جایی که باید سوال اصلی رو بپرسیم. اگه دعوای هوادارهای مسی و رونالدو واقعاً دعوا درباره دو فوتبالیست نیست، پس دعوا دقیقاً درباره چیه؟ جواب شاید این باشه: دعوا بر سر دو جهانبینی متفاوت. حالا میرسیم به مرکز این بحث. جایی که دعوای مسی و رونالدو دیگه فقط یه بحث فوتبالی نیست، بلکه تبدیل میشه به تقابل دو جهانبینی، دو نگاه متفاوت به موفقیت، دو پاسخ متفاوت به این سوال: انسان چطور به عظمت میرسه؟ اگه بخوام ساده بگم، تو ناخودآگاه جمعی رونالدو و مسی نماینده دو ایده بنیادین هستن. رونالدو نماینده این ایده است: عظمت ساخته میشه، و مسی نماینده این ایده است: عظمت کشف میشه. یه تفاوت ظریف اما خیلی عمیق اینجا وجود داره. تو جهان رونالدو انسان موجودیه که باید خودش رو بسازه، باید محدودیت‌ها رو بشکنه، باید روی خودش کار کنه، باید بارها و بارها خودش رو ارتقا بده. تو این نگاه موفقیت نتیجه تلاش آگاهانه است، نتیجه نظم، نتیجه انضباط و نتیجه اراده. اگه بیشتر کار کنی بیشتر رشد میکنی، اگه بیشتر بجنگی بیشتر جلو میری. این جهانبینی برای خیلی از انسانها عمیقاً امیدبخشه، چون حس کنترل میده. به تو میگه آیندت تو دست خودته. به تو میگه اگه تلاش کافی بکنی میتونی از هر محدودیتی عبور کنی. برای ذهن انسان این یه پیام فوق‌العاده قدرتمنده، چون یکی از عمیق‌ترین نیازهای روانی ما نیاز به احساس کنترله. این که باور کنیم قربانی شرایط نیستیم، این که باور کنیم قدرت تغییر داریم،
و رونالدو این باور رو تقویت میکنه. اما تو سمت دیگه جهان مسی قرار داره. یه جهان با منطق متفاوت. تو جهان مسی عظمت بزرگی همیشه از بیرون ساخته نمیشه. بعضی وقتا عظمت چیزیه که از ابتدا درون تو وجود داشته. یه چیز خام، یه چیز ناب، یه چیزی که باید کشف بشه، نه اینکه ساخته بشه. تو این نگاه موفقیت فقط محصول تلاش نیست. تلاش مهمه، اما کافی نیست. یه چیزی فراتر از همه اینا وجود داره. استعداد، شهود و نبوغ. اون کیفیت نامرئی که نمیتونی اندازه گیریش کنی. همون چیزی که باعث میشه 2 نفر به یه اندازه تلاش کنن اما خروجی یکسانی نداشته باشن. این جهانبینی به یه بخش دیگه از روان انسان پاسخ میده. به بخشی که میدونه زندگی همیشه قابل کنترل نیست. به بخشی که میفهمه همه چیز رو نمیشه صرفاً با تلاش توضیح داد. به بخشی که میدونه بعضی چیزها ملموس‌تر از اونن که فقط با فرمول‌های منطقی فهمیده بشن. و اینجا میرسیم به یه نقطه انفجار. چون دعوای هوادارهای مسی و رونالدو اغلب تو ظاهر درباره آمار، جام‌ها و رکوردهاست. اما تو عمق درباره این سواله: دنیا واقعاً چطور کار میکنه؟ آیا جهان جاییه که اراده تو اون حرف اول رو میزنه یا جاییه که نبوغ و کیفیت ذاتی نقش تعیین کننده‌ای داره؟ هوادارهای رونالدو اغلب با این باور زندگی میکنن. اگه چیزی رو بخوای و براش به حد کافی بجنگی به اون میرسی. هوادارهای مسی بیشتر با این باور همدلن. عظمت واقعی فقط محصول سخت‌کوشی نیست، بلکه محصول یک کیفیت درونی هم هست. هیچ کدوم از اینا کاملا اشتباه نیستن و هیچ کدوم هم تمام حقیقت نیستن. اما نکته جالب اینجاست: ما معمولا جذب فلسفه‌ای میشیم که با زخم‌ها، ترس‌ها و آرزوهای شخصیمون همخونی بیشتری داشته باشه. مثلا کسی که تو زندگیش بارها مجبور شده برای چیزی بجنگه، طبیعیه که بیشتر با رونالدو ارتباط برقرار کنه. چون رونالدو بازتاب تجربه درونی اونه، بازتاب نبرد، بازتاب تلاش و بازتاب غلبه بر سختی. اما کسی که همیشه احساس کرده متفاوته، یا کسی که به زیبایی، هنر و خلاقیت ارزش زیادی میده، ممکنه بیشتر با مسی ارتباط برقرار کنه. چون مسی بازتاب جهان درونی اون فرده، بازتاب شهود، بازتاب ظرافت، بازتاب خلاقیت، بازتاب اصالت. و این ما رو به یکی از مهمترین مفاهیم روانکاوی میرسونه: فرافکنی. ما اغلب چیزی رو تو وجود قهرمانانمون میبینیم که بخشی از خودمونه یا چیزیه که آرزو داریم باشیم. بعضی وقتا یه فوتبالیست برای ما فقط یه ورزشکار نیست. اون تبدیل میشه به یه آینه. آینه‌ای که بخشی از روان خودمون رو به ما نشون میده. به خاطر همینه که این بحث‌ها تا این حد احساسی میشن. اگه دعوا فقط درباره فوتبال بود، این همه خشم، تعصب و انرژی تو اون وجود نداشت. اما وقتی پای هویت وسط باشه، ماجرا تغییر میکنه. و دقیقاً همینجا وارد یه لایه عمیق‌تر میشیم. لایه‌ای که توضیح میده چرا بعضی بحث‌ها بین هوادارا انقدر شدید و بعضی وقتا خشن میشه. چرا بعضی وقتا نقد مسی یا رونالدو برای طرفدارانشون مثل یه حمله شخصی احساس میشه؟ پاسخ تو یک کلمه است: هویت. حالا به عمیق‌ترین قسمت میرسیم. جایی که دیگه بحث فقط درباره مسی و رونالدو نیست، بلکه بحث درباره خود ماست. درباره اینکه ذهن انسان چطور هویت میسازه و چرا بعضی وقتا از یه فوتبالیست یه چیز خیلی بزرگتر از یه فوتبالیست میسازیم. برای فهمیدن این موضوع باید یه واقعیت مهم درباره روان انسان رو بفهمیم. ذهن ما فقط با فکر کردن زندگی نمی‌کنه. ذهن ما با هویت زندگی می‌کنه. حالا این یعنی چی؟ یعنی ما دائما در حال ساختن پاسخ برای این سوال هستیم: من چه کسی هستم؟ چه چیزهایی برای من ارزشمندن؟ من به کدوم گروه تعلق دارم؟ و چه چیزی من رو تعریف میکنه؟ بخش زیادی از زندگی روانی ما صرف پاسخ دادن به همین سوالها میشن. اما نکته مهم اینه که هویت همیشه مستقیم ساخته نمیشه. ما همیشه هویتمون رو فقط با کلمات تعریف نمی کنیم. بعضی وقتا اون رو از طریق انتخاب هامون می سازیم. از طریق چیزایی که دوست داریم.
از طریق کسایی که تحسین میکنیم، از طریق گروه هایی که به اونها تعلق داریم و از طریق کسایی که از اونها دفاع میکنیم. اینجا هواداری معنا پیدا میکنه. وقتی کسی میگه من طرفدار مسی‌ام یا من طرفدار رونالدوام، تو ظاهر فقط داره درباره فوتبال صحبت میکنه. اما توی لایه عمیق‌تر ممکنه ناخودآگاه چیزای بیشتری هم بگه. شاید داره میگه من به این ارزش‌ها باور دارم. من این نوع قدرت رو تحسین میکنم. من خودم رو به این تصویر نزدیکتر میبینم. و اینجاست که بحث از سطح منطق خارج میشه. چون دیگه مسئله فقط این نیست که چه کسی گل بیشتری زده. مسئله اینه که چه کسی نماینده منه. حالا فرض کن کسی به بازیکنی که تو با اون همانندسازی کردی حمله میکنه. چه اتفاقی میفته؟ مغز همیشه تفاوت بین نقد ایده و حمله به هویت رو نمیتونه تشخیص بده. بعضی وقتا کسی به قهرمان تو حمله میکنه، اما ذهن تو طوری تفسیر میکنه که انگار به چیزی که برای تو خیلی ارزشمنده حمله شده، به بخشی از هویت تو حمله شده. و بعضی وقتا حس میکنی به خود تو حمله شده. اینجاست که واکنش‌های احساسی شدید و دفاعی شروع میشن و این دقیقاً همون چیزیه که تو جنگ بین هواداری مسی و رونالدو شکل میگیره. بحثی که تو ظاهر باید یه گفتگوی فوتبالی باشه، یهویی تبدیل میشه به یه چیزی شبیه به جنگ، شبیه به تحقیر، شبیه به تمسخر. اما چرا؟ چون تو سطح ناخودآگاه این دیگه فقط یه بحث منطقی نیست، یه جنگ هویتیه. حالا اینجا مفهوم مهم دیگه‌ای هم وارد میشه، سوگیری تاییدی. ذهن انسان عاشق اینه که باورهای خودش رو درست ببینه. وقتی به چیزی باور پیدا میکنیم، ذهن ما شروع میکنه به جمع‌آوری شواهدی که اون باور رو تایید کنه و همزمان شواهد مخالف رو کم اهمیت تر میبینه. مثلا اگه کسی عمیقاً باور داشته باشه که رونالدو بهترین بازیکنه، ذهن اون بیشتر روی چیزهایی تمرکز میکنه که اون باور رو تایید کنه. رکوردها، گل‌ها، آمار و افتخارات فردی رونالدو و چیزهایی که با این تصویر تضاد دارن معمولاً کمتر دیده میشن. برای هواداری مسی هم همین اتفاق میفته. ذهن اون بیشتر به سمت شواهدی میره که نبوغ، کیفیت بازی و منحصر به فرد بودن مسی رو تایید کنه و این کاملاً طبیعیه. اما یه لایه عمیق‌تر از این هم وجود داره. لایه‌ای که روانکاوی خیلی روی اون تاکید میکنه. این که ما فقط ویژگی‌های دوست داشتنی رو فرافکنی نمی‌کنیم. گاهی سایه‌های خودمون رو هم فرافکنی می‌کنیم. سایه بخشی از روان ماست که شامل ویژگی‌هایی میشه که دوست نداریم بپذیریم. ترس‌ها، ضعف‌ها، حسادت‌ها، خشم‌ها. خیلی وقتا چیزی که تو طرفدارای گروه مقابل بیش از همه ما رو آزار میده، در واقع بازتاب بخشی از سایه خود ماست. مثلا ممکنه کسی از اعتماد به نفس افراطی رونالدو متنفر باشه، اما تو عمق روان خودش با مسئله قدرت، رقابت یا میل به برتری درگیره. یا کسی ممکنه از ستایش بیپایان مسی عصبانی بشه، اما تو عمق روان خودش با مسئله استعداد، حسادت یا مقایسه درگیره. به خاطر همین شدت واکنش‌ها همیشه فقط درباره یه موضوع بیرونی نیست. بعضی وقتا شدت واکنش نشون میده که موضوع به نقطه حساسی درون ما برخورد کرده و این شاید مهمترین نکته کل این ویدئو باشه. دعواهای بزرگ بیرونی اغلب ریشه تو تعارض‌های درونی ما دارن. مسی و رونالدو فقط دو فوتبالیست نیستن. اونها تبدیل شدن به دو نماد بزرگ، دو قطب روانی، دو تصویری که انسان‌ها احساسات، آرزوها، ترس‌ها و بخش‌هایی از هویت خودشون رو روی اونها فرافکنی می‌کنن. و شاید به خاطر همینه که این بحث هیچ وقت تموم نمیشه. چون این بحث فقط درباره فوتبال نیست، بلکه درباره انسان، درباره روان و درباره هویت. و حالا به مهمترین سوال میرسیم. اگه این دو نفر نماینده دو انرژی متفاوت تو روان انسان هستن، آیا باید یکی رو انتخاب کنیم یا امکان سومی هم وجود داره؟